روزی وحدت ملی مبارک باشد. همین وحدت ملی است که در کشور ما صلح و آرامش فراهم آمده است و همین صلح و آرامش است که زمینه برگزاری مسابقه با شکوه را فراهم کرده است و امروز 42 ورزشگر از 9 کشور جهان تلاش میکنند که این جشن ما را باز هم با شکوه تر کنند و همه کارهای آمادگی جریان دارند و چند لحظه دیگر این مسابقات با شکوه آغاز می‌گردد. واقعا هم حضور مخلصان زیاد ورزشگران نامی کشورهای گوناگون و آمادگی جدی به این مسابقه نوروزگاه شهر دوشنبه را به مکان برگزاری مسابقه بین المللی گوشتنی ملی تبدیل داده به جشن روز وحدت ملی کشورمان شکوه و شهامتی خاصه بخشید. در این مسابقه ورزشگران کشورهای روسیه، قزاقستان، قرقیزستان، ازبکستان، ایران، افغانستان، تایپی چین، بلاروس و تاجیکستان برای جام شهر دوشنبه تلاش کردند. Я рассчитываю на хорошую борьбу и уехать с медалью, да, то есть всегда хочется выиграть. Любой, кто сюда приезжает, то вы спросите у любого спортсмена, который здесь борется, он хочет выиграть. در آغاز چون همیشه با نمایش هنر و مهارت پیرانی کار گوشتین ملی مراسم رسمی افتتاحی مسابقه شروع شده در حضور نمایندگان کشورهای مختلف و مخلصان حاضر در نوروزگاه مسئولان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه و کمیته کار با جوانان و ورزش همه را خیر مقدم گفتند و رسما مسابقه بین المللی گوشتین ملی را آغاز بخشیدند. همینطور رقابت ها آغاز گردیده. طبق مقررات تعیین گردیده باید ورزشگران کشورهای خارجی به طور جداگانه بهترین های خود را معین میکردند و ورزشگران تاجیک نیز بهترین های خود را تا در فینال هر وزن یک نفر از کشور میزبان و یک نفر گشتنگری برتر خارجی با هم نیرو سنجند. در این مسابقه ورزشگران در 4 وزن از جمله تا 65 کیلوگرم تا 75 کیلوگرم تا 90 کیلوگرم و به اضافه 90 کیلوگرم برای جام شهر دوشنبه و 4 شاه جایزه اتومبیل سبکرو به رقابت پرداختند. ضمن هیئت گشتگیران قوی از کشور همسایه ما ازبکستان به دوشنبه آمده بودند که به گفته مربی ازبک آنها تصمیم دارند با شاه جایزه به وطن برگردند. گوشتین ملی تاجیکستان ما ورزشکاران مایان یک نفر دو نفرش یکم میشد گفته امیدوارم آمادگی. همینطور رقابت پرشدت جریان گرفته هم در میان ورزشگران تاجیک و هم در میان ورزشگران کشورهای خارجی مرحله به مرحله بهترین ها معین می شدند و گشتنگیران سابقه دار تاجیک هم از چنین مسابقه های با شکوه به وجد آمده خمار میدان پهلوانی را می کردند. منم 2 کره چمپیون تاجیکستان 7 کره چمپیون شهر لینو بود نیکی 80 که رفتم همیشون کشونم گوشتین اسازی. نهایتا همه اشتراکچیان رقابتی نهایی معین گردیده همانطور که انتظار میرفت 3 ورزشگر ازبک و 1 ورزشگر ایرانی در مقابل بهترین ورزشگران تاجیک قرار گرفتند. میان ورزشگران تا 65 کیلوگرم عارف دادوی تاجیک و دلشاد بوریوی ازبک برای جام شهر دوشنبه اندر میدان رقابت شدند. در این رقابت پرشدت گشتنگیری تاجیک توانست با شکست دادن پهلوان ازبک زینه اول را به خود اختصاص دهد. برای شاه جایزه دوم مسابقه بین المللی هم محمد شریف نجمیدینوف پهلوان آوازدار فیض‌آباد در وزن تا 75 کیلوگرم توانست اولوغبک آتامورادوف دومین ورزشگر ازبک را در فینال مسابقه شکست داده صاحب شاه جایزه گردد. رقابت جهانگیر مجیدوف پهلوان با مهارت تاجیک با حریفش از ازبکستان ارکین قزاقوف هم طولانی و پرشدت صورت گرفته نهایتا تمام امید ورزشگران ازبک برای کسب زینه اول و جام شهر دوشنبه از بین رفت زیرا جهانگیر غالب وزن تا 90 کیلوگرم گردید. نهایتا رقابتی که همه مخلصان و هم مهمانان حاضر در نوروزگاه انتظارش را میکشیدند نیروسنجی نهایی میان سنگین وزنها بود. تیمور رحیموف پهلوان نامآور تاجیک در مقابل رقیب پرقدرت از ایران جرجل ابراهیم شهریار قرار گرفت. اما تیمور تاجیک که راحتی بازی المپی را کسب کرده است پس از یک چند لحظه دست به گریبان شدن با حریف قویش جرجل ابراهیم شهریار را به تخته پشت به زمین زده آخرین جام شهر دوشنبه را هم ورزشگران تاجیک صاحب شدند. همینطور در اولین مسابقه بین المللی گوشتنی ملی که به مناسبت روز وحدت ملی برگزار شد ورزشگران تاجیک با به دست آوردن 4 غالبیت در جام شهر دوشنبه تحفه ارزنده به ساکنان کشور در روز وحدت ملی کردند.
سطح مسابقات خیلی بالا بود. تمام مدعیان بودن، ازبک، روس، تاجیکستان. فینال احساس میکنم یه خورده عجله کردم. اگر یه خورده کار می‌کردیم شد نتیجه عوض میشد، ولی قسمت این بوده. در مراسم سپاریدن نشان و جایزه‌های تهیه گردیده ورزشگران نامدار و مسئولان گوناگون کشور اشتراک نموده در وزن تا 65 کیلوگرم زینه‌های سیوم به خیراندیش مرادزاده از تاجیکستان، یوسف شعیب از افغانستان اختصاص یافته، نشان و تحفه‌های ارزشمند و زینه دوم به دلشاد بوریف و جام و شاه جایزه به عارف داداف اختصاص یافت. در زینه سیمی وزن تا 75 کیلوگرم باشد میرزا جمیل از تاجیکستان، میرلان ارالیف از قرقیزستان و در زینه دوم اولوغبek آتامورادوف از ازبکستان و نهایتا شاه جایزه این وزن به محمد شریف نجمیدینوف نصیب گردید. این پیروزی من است و پیروزی کلی مردم تاجیکستان نباشد و امروز که روز وحدت ملی می باشد، مردم تاجیکستان رو به این روز وحدت ملی تبریک مبارکباد گفته میگذار همیشه خوشبخت و خوشحال باشند. در وزن تا 90 کیلوگرم باشد همروز رجبوف از کشورمان و امر گریگاریان از روسیه نشانی برنجی و تحفه‌های ارزشمند، ارکین قزاقوف ازبک نشانی نقره و جهانگیر مجیدوف صاحب سیومین جام شهری دوشنبه و автомашine سبکرو گردید. صاحب نشان برنجی و تحفه ارزشمند وزن مطلق شیرین نظریف تاجیک، یحیی ایمانوف ازبک شده، جرجل ابراهیم شهریار ایرانی در زینه دوم قرار گرفت و صاحب نشان نقره و جایزه های ارزشمند گردید. تیمور رحیموف باشد صاحب شاه جایزه گردیده. تمام شاه جایزه ها و جام های شهر دوشنبه در اولین مسابقه گشتن ملی را ورزشکاران تاجیک صاحب شدند که ارمغانی خوب بر روز وحدت ملی و 30 سالگی جشن استقلالیت وطن محبوبمان محسوب می شود. تشکر خود را با اساسگزار صلح و وحدت پیشوای ملت محترم امام علی رحمان میرسونم. بعدم با محترم رئیس شهر رستم امام علی، با کمیته کار با جوانان با ورزش نزد حکومت جمهوری با فدراسیای گشتنگ ملی برای جشن بزرگ وحدت ملی که ما در یکی از جشن‌های کلان در 30 سالگی استقلالیت قرار داریم. پیشوای ملت گفتند در سخنرانی خود که باید ما هر روز عید داشته باشیم برای که ما در یک جشن بزرگ در 30 سالگی قرار داریم. من در وزن جمعی 90 کیلوگرم اشتراک کردم و خوشبختانه توانستم که بر همه حریفان خود دست بالا گردم و جای اول و صاحب شاه جایزه اتومبیل گردم. من حرکت میکنم بعد از یک ماه، قریب یک ماه در شهر توکیو دولت ژاپن یکی از مسابقه‌های با نفوذ ورزشی که بازی‌های المپیا است، تیاری خود را با آنجا جدی‌تر دیده حرکت میکنم پرچم جمهوری تاجیکستان را بلند بردارم. در هر صورت امیدواریم ورزشکاران تاجیک در سال جشن تاریخی برای کشورمان همین موفقیت ها را در بازی های المپی نیز تکرار خواهند کرد.